یک گروه دیگه از انسان ها که میخوایم اشاره کنم دوستان و بسیار دشوار است در زندگی ما و برای خودشان، او انسان های است که همیشه خود سرزنش میکنن، همیشه سر خودشان عریضه میکنن، همیشه در فرق خودشان، دست خودشان همیشه به فرق خودشان است. این چگونه انسان هاست؟ اینا متاسفانه همواره و همیشه بر کمبودهای خود فکر میکنن، همیشه خود را ملامت و سرزنش میکنن، از هیچ جنبه زندگی خود راضی نیستن. اینا در هر جای یک شکایت، یک منفی بافی و یک منفی نگری دارن. با این انسان ها چیکار کنیم؟ چی شود که این انسان ها هم برشان کمک شود؟ اولین مورد را که میخوایم اشاره کنم دوستان، کارهای خوبش تشویق کنیم، به خاطر که انسان ها یکی از مشکلات انسان هایی است که اعتماد به نفسشان پایین است و هر قدری که اینا تشویق شود او اعتماد به نفسش جان میگیره و بالا میآید، از اون افت خلاص میشه، نجات پیدا میکنه. یک دو، این انسان ها خطاهای شناختی دارند. خطاهای شناختی یک بحث بسیار کلان و بزرگ و کلان و عمومی بود که ما در یک برنامه دیگه روش بحث کردیم. ما آرزو دارم دوستان او بحث را مکمل و به تفصیل بشنو و دنبال کنه، یا هم خودتان برین دوستان در مورد خطاهای شناختی در اینترنت معلومات کسب کنین. اگر به مقالات و کتاب‌های علمی و معتبر حداقل دسترسی ندارین، معلومات ابتدایی و آگاهی‌ها و اطلاعات ابتدایی که فکر نکنم زیاد غیر علمی باشه در اینترنت هم پیدا میشه. مورد سومی که میخوایم اشاره کنم عزیزای ما، از بعضی موفقیت‌ها و خوبی‌ها و دستاوردهایی که در زندگی داره و خودشان متوجه نیست برش بفهمانید. این موارد میتونه به افراد کمک کنه و این افراد را از این دشواری نجات بده.